اگر خداوند میخواست که ما رسوا و روسیا باشیم نمی آمد شراب و حرام بکند، میگفت شراب بخورید تا رسوا بشید. اگر خداوند میخواست بندگانش بی آبرو و بی حرمت بشوند در دنیا نمی آمد مواد مخدر و مشروبات الکلی و زنا و فحشا و لواط و منکرات اخلاق را ممنوع و حرام بکند، آزاد میکرد تا بی حرمت و بی آبرو و بی شخصیت و روسیا میشدند. اما چیزی که سبب ضرر و زیان و بی آبرویی و روسیاهی بندگانش می شود همه اون چیزها را ممنوع کرده، در کتابش ممنوع کرده، بر لسان پیامبرانش ممنوع کرده، ظلم را بر خودش حرام کرده. یا عبادی انی حرمت الظلم علی نفسی و جعلته بینکم محرما فلا تظالموا. ای بندگان من ظلم را بر خودم حرام کردم. اگر خداوند مواد مخدر را برای بندگانش تجویز میکرد والعیاذ بالله خدا ظالم بود، چون به ضرر بندگانش راضی بود. اما خداوند قرآن را برای ما تجویز کرده، علم و دانش را برای ما تجویز کرده، صفا و صمیمیت و مهربانی و خیرخواهی و دلسوزی و محبت و گذشت و سخاوت و بخشش و اخلاق نیکو و تقوا و نماز و روزه و زکات و حج و مهربانی را برای ما نسخه نویسی کرده و تجویز کرده. وقتی قرآن ورق میزنیم به نعمتهای بیشمار و متعدد و متنوع خداوند نگاه میکنیم، همش نهایت لطف و مهربانی و نهایت سلامتی برای بندگانش از جانب خداست. خداوند میخواهد که بندگان خدا سالم باشند، چه از نظر عقلی و فکری، چه از نظر جسمی و چه از نظر روحی و روانی، و برای هر کدوم و سلامتی فکرشان علم قرار داده، برای سلامتی جسمشان چیزهای پاک حلال کرده از خوردنی ها و آشامیدنی ها و چیزهای مضری که به فکرشان و جسمشان ضرر برساند ممنوع و حرام کرده تا همطور فکر کامل و سالم داشته باشند و جسم سالم داشته باشند، و برای سلامتی روح و روانشان نماز و معنویات تجویز کرده. چنین خدایی باید دوست داشتنی باشد، چنین خدایی باید حرمت داشته باشد، چنین ربی باید اطاعت بشود. الله جل جلاله که این همه خوبی در حق ما و شما کرده. بهترین خوبی الله این که برای ما و شما علم و معلم فرستاد، کاملترین علم قرآن و کاملترین و دلسوزترین و خیرخواهترین و ایثارگرترین و فداکارترین معلم. نمیتواند کسی جز رسول خدا صلی الله علیه و سلم باشد. ما از این علم کامل که هدیه خداوند است چه بهره بردیم، چقدر به این علم پرداختیم. ما از این معلم خیرخواه و کامل و دلسوز چقدر نصیبمون شده، چقدر بهره بردیم، چقدر از فرمایشات این معلم خیرخواه و دلسوز ما و فرزندان و خانواده و پدر و مادر و زن و بچه و دوست و رفیق ما و جامعه اسلامی بهره برده است. معلم درس میدهد و دانش آموز باید درس معلم را بشنود و به کار بگیرد. اون معلم، ما تلمیذیم، ما شاگردیم. آیا شاگردان خوبی بودیم؟ آیا شاگردان هرشنو و مؤدبی بودیم؟ اون معلمی که مؤدبترین و مهربانترین معلم روی زمین و برای بشریت بوده، کسی از اون مهربانتر نبوده، کسی از اون دلسوزتر نبوده. اون اشرف رسول هست و خاتم انبیا هست صلی الله علیه و سلم.